سلام دکتر سیب عزیز، به مedi medix خوش آمدین. امیدالله فیضی هستم. ما با ادامه درس های آناتومیمان امروز در مورد Thoracic vertebrae و همچنان Lumbar vertebrae ها صحبت میکنیم، یعنی فقراتی که در قسمت صدر و در قسمت کمر قرار دارن. ببینین اول ما عنوان میتیم که Thoracic vertebrae یعنی فقراتی که در قسمت صدر ما قرار دارن یا چه خصوصیات دارن. اولین گپ در مورد از یه است که ورتبرال بادی که در یا هستن، یعنی ورتبرال بادی یا اونم جسم فقری از یا تقریبا هارت شیپ است. هارت شیپ یعنی به شکل قلب مانند می باشه. امی ورتبرال بادیشان شکل قلب مانند داره. بعد از او ورتبرال فورامینشان، ورتبرال فورامینی که در یا قرار داره، فورامینشان تقریبا سرکولر است، یعنی به شکل حلقوی می باشه. و قبل از اینکه گپا رو بگویم باید میگفتم که توراسیک ورتبره های ما که هستن چند دانه هستن؟ 12 دانه هستن. ما 12 دانه توراسیک ورتبره ها داریم. از T1 شروع میشه، T2 T3 T4 امی قسم به چند ختم میشه؟ به T12 ختم میشه. T1 تا T12 به این شکل. خب گفتیم که فورامینشان سرکولر است، از 12 دانه می باشند و همچنان در قسمت ورتبرال بادی از یا که است، در این قسمت یک سطح مفصلی دارن، یک پارشل فاسد دارن، یک سطح مفصلی قسمی دارن، قسمی که دو دانه است، یکی سوپریور است، یکی در سوپریور فاسد، superior partial facet یا superior costal facet میبخشین، superior costal facet و inferior costal facet به این شکل که البته superior costal facet که است نسبتا لارجر است یا بزرگتر می باشه. شما فرض کنین اگر من دو دانه فقره رو بر شما ترسیم کنم. خب ببینین superior costal facet و inferior costal facet ما گفتیم در کجا قرار دارن؟ در ورتبرال بادی ها قرار دارن. مثلا ببینین در اینی قسمت اینی یک ورتبرال بادی، شما فرض کنین که اینی ورتبرال بادی یا جسم فقری T1 است یا فقره اول قسمت توراسیک و اینی هم جسم فقری توراسیک دوم است یا T2 می باشه به این شکل. T1 بعد زو T2. در این قسمت یک کاستال فاسد داره، یک سطح مفصلی داره و در این قسمت هم یک کاستال فاسد موجود است یا سطح مفصلی موجود است. این کاستال فاسد ها به خاطر چی موجود است؟ به خاطر از اینکه هد قبرقه های مان یا هد اموزل، سر قسمت قبرقه ها بیاید در این قسمت مفصل شود، سر عضلا میاید در این قسمت همراه با فقرات ما مفصل میشه. به این شکل اگر شما فرض کنین که یک قبرقه باشه به این شکل میاد در این قسمت چی میشه؟ مفصل میشه. قسمت سر امی قبرقه میاد در این قسمت با اینمی کاستال فاسد ها در این ساحه چی میشه؟ مفصل میشه. این کاستال فاسد ها به این خاطر است و سوپریورش که است نسبتا بزرگتر است. اونو که در جسم فقری بالاتر قرار داره او رو میگن سوپریور، او که در پایینش قرار داره او رو میگن انفریور کاستال فاسد. و به این شکل ما داریم غیر از این ترانسورس کاستال فاسد هم داریم. ترانسورس کاستال فاسد هم به این شکل از همی است، اما این در ترانسورس پروسس ها موجود است یا بارزات جانبی که به اطراف هستند و موجود می باشه که همراه با توبرکل که در قسمت چی موجود است؟ توبرکل که در ربس موجود است همراه با وا یا مفصل میشن. ببینین در اینی ساحه به طور مثال فقرات ما چی داره؟ امی عضلای ما چی داره؟ زلهای ما یک توبرکل داره، یک برجستگی داره. اون برجستگی با ترانسورس کاستال فاسد ها با هم دیگر مفصل میشن. و اینمی کاستال فاسد ترانسورس کاستال فاسد کس به می خاطر است یک سطح مفصلی است، به خاطر اون توبرکل که در این ساحه همراه ازی مفصل شود. خب این بود در مورد توراسیک ورتبره که ما در مورد ازی صحبت کردیم. چیزای مهمی را که بود که حالا باز در مورد ازی باز ما بالای مدل هم صحبت میکنیم. اول اینا در مورد لومبر ورتبره هم ما در این قسمت میگم، بعد از اون میریم باز در مدل بالای ازی صحبت میکنیم. عنوان دیگه را میتیم که
lumbar vertebrae، فقراتی که در قسمت لومبار ما قرار داره و قسمت کمر قرار داره. فقراتی که در قسمت کمر قرار داره یا هم 5 دانه می باشن. 5 lumbar vertebrae که به این شکل نشان داده میشن از L1 تا به L5. بعضی کتاب ها به شکل عدد رومی نشان میده به این شکل که L1 باز تا به L5 به این شکل یا نشان داده میشن. در یا بعضی خصوصیاتی است که اول لارج سایز دارن. سایز از یا بزرگترین سایزی که در فقرات است و چی دارن؟ و اینمی لومبار ورتبره ها دارن که اگر ببینید شما میشناسین که لومبار ورتبره است. دیگه ورتبرال بادی از یا ورتبرال بادی از یا که از تقریبا شکل استوانه‌ای شکل داره یا سلندریکال است. سلندریکال یا شکل استوانه‌ای شکل داره. ورتبرال فورامین در یا که موجود است. ورتبرال فورامینی که در یا موجود است، ورتبرال فورامینشان به شکل ترایانگولار است، یعنی شکل مثلثی شکل و خود داره. ترایانگولار. و یک گپ دیگه، چند چیزی که دیگه که در یا اضافه است، یکی اسپاینوس پروسس چه باید بگویم اول؟ اسپاینوس پروسس، اسپاینوس پروسسی که در یا موجود است، اسپاینوس پروسس از یا oblong shape، یعنی به شکل مستطیل شکل می باشد اسپاینوس پروسسی که در یا موجود است. و چند چیز اضافه در یا می باشد. یکی است به نام مامیلری پروسس، مامیلری پروسس که در دیگه فقرات ما موجود نیست، خب فقط در این قسمت موجود است که به نام چی یاد میکنیم؟ مامیلری پروسس. مامیلری پروسس که از یک توبرکل یا یک برجستگی می باشه. یک توبرکل در کدام قسمت؟ یک توبرکل in superior articular process. در قسمت superior articular process از یک برجستگی موجود میشه که به نام مامیلری پروسس یاد میکنیم که محلی است که با لگامنت و بعضی عضلات در قسمت متصل میشن و به این خاطر است که در قسمت ما این پروسس موجود است یا این بارزه در قسمت موجود است. و با جز از این باز یک پروسس دیگه هم موجود است که به نام اکسسوری پروسس یاد میکنیم. اکسسوری پروسس یا بارزات فرعی برش میگن. اکسسوری پروسس که از قسمتی که ترانسورس پروسس شروع شده، یعنی از روت ترانسورس پروسس، قسمتی که ترانسورس پروسس شروع شده از این قسمت منشأ میگیره و به طرف پوستریور سیر میکنه که من بر شما در مدل هم نشان میدم. یعنی از قسمت اورجین یا منشأش از کجاست؟ اورجین یا منشأ از یکی از قسمت روت اف ترانسورس پروسس، از اون قسمت منشأ میگیره و به طرف چی سیر میکنه؟ پوستریورلی سیر میکنه. پوستریورلی یا به طرف خلف سیر میکنه. یک گپ دیگه که در لومبار ورتبره ها ما میخوایم به شما بگوییم بوی است که لومبار ورتبره ها که هستن ترانسورس پروسسی که در این ساحه موجود است، ترانسورس پروسسی که در این ساحه موجود است، ترانسورس پروسس از یا تن، یکی نازک است، تن است و همچنان لانگ است، یعنی دراز است. تن and long است. بجز بجز لومبار پنجم. در لومبار پنجم که از چی گپ است؟ یکی از ترانسورس پروسسش ماسیو است و همچنان تک است و کلون شیپ است. کلون شیپ یعنی ببینید تمام لومبار ورتبره های ما که ترانسورس پروسسشان نازک است و دراز است، اما در قسمت L5 که است، در L5 باز ماسیو، یکی بزرگ هستند در این ساحه و دیگه تقریبا شکل مخروطی شکل دارند. به خاطر اینکه در این ساحه هم که یک عضله پایی متصل میشه، به این خاطر است که شکلش نسبت به دیگرها متفاوت‌تر میباشه. خب ما در مورد توراسیک ورتبره، لومبار ورتبره ها ما صحبت کردیم در این قسمت، حالا هم در بالای مدل بالای صحبت میکنیم و باز به ویدیوی ما خاتمه میبخشیم. خب اینیم یک دانه فقره قسمت توراسیک ما میباشه. شما ببینید در فقرات توراسیک ما عین شکل یک
تیپیکال ورتبرا که ما در موردشان صحبت کردیم. همین قسم ورتبرال بادی داره، ورتبرال آرچ داره، سپاینس پروسس، ترانسورس پروسس، این یا سوپریور آرتیکولار پروسس هستند و همچنان انفریور آرتیکولار پروسس هست. تمام از رو داره. خب بعضی خصوصیاتی که داره ما تنها در این قسمت وقتی که میخوانیم تنها واره میخوانیم، تنها یگان ویژگی‌هایی که در این موجود است ما خاص واره میخوانیم. به طور مثال ببینین ورتبرایی که در اینجا است تقریبا شکل قلب داره. somewhat heart shape میگن در کتاب ها، به این شکل میگن که به این شکل است. و دیگه قسمت ببینین این قسمت ورتبرال فورامین است. ورتبرال فورامین اگه شما توجه کنید سرکولار است، شکل حلقوی را داره، به شکل حلقوی است، به این شکل است. بعد از او در قسمت ورتبرال بادیش در این قسمت ها ببینید، در این قسمت ها میگن که در این قسمت چی موجود است؟ سوپریور کاستال فاسیت، یک سطح مفصلی به خاطر از این که سر قبرقه های منبع در این قسمت با این مفصل شود. همچنان اگر این یک فقره باشه، در این فقره سوپریور کاستال فاسیت است، فقره پایینیش به طور مثال شما ببینید یک فقره دیگهش باشه، یکی ای دیگه، در یکش در بالاییش سوپریور کاستال فاسیت می باشه، در پایینیش که است انفریور کاستال فاسیت می باشه. در این قسمت این سوپریور کاستال فاسیت، این انفریور کاستال فاسیت که در این قسمت با یا چی شود؟ همراه با این دو دانه باز قبرقه می در این قسمت مفصل میشه. این کاستال فاسیت ها به این خاطر است. و همچنان در قسمت ترانسورس پروسس هایش هم به این شکل فاسیت ها داره. این یا ترانسورس پروسس هایش است که در قسمت ترانسورس پروسس هم فاسیت داره، سطح مفصلی داره که برای چی یادش میکنیم؟ به نام ترانسورس کاستال فاسیت یا یاد میکنیم که در این قسمت هم همراه از یا باز قسمت توبرکل یا یک برجستگی که در قسمت عضلای ما موجود است و همراه با اینمی مفصل میشه، همراه با اینمی قسمت را که ما به نام ترانسورس پروسس یاد میکنیم. یعنی دو قسمت مفصل میشه قبرقه های ما همراه با ورتبراها، یکی در قسمت جسمشان و دیگه همراه با ترانسورس پروسسشان در دو قسمت با هم دیگر مفصل میشن. یک گپی است که همین اولین توراسیک ورتبرای ما که است که یا T1 یکی از همچنان مشابه به C7 می باشه. یعنی ببینین C7 یا فقره سرویکال هفتم او با T1 یا توراسیک اول تقریبا مشابه می باشه، یک قسم می باشه. اما قسمت سپاینوس پروسس شان هم و همچنان خودشان هم تقریبا مشابه همدیگر میگن معلوم میشه. و بعدش در مورد لومبار ورتبرای که ما اگه صحبت کنیم، شما فرض کنید این ببینین یک دانه لومبار ورتبرای است. شما که ببینین میشناسین، چرا؟ نظر به تمام فقراتی که ما خواندیم تا بالا شما ببینین این بزرگتر است. اولین گپ در مورد از است که یا جسم بزرگتر دارن، خودشان بزرگتر هستن، یعنی لارج سایز دارن نسبت به دیگر ورتبراها. لارج سایز دارن. قسمت ورتبریشن که قسمت ورتبرال بادیشان که از شما ببینین به شکل سلندریکال یا استوانه‌ای شکل است میگن و همچنان قسمت ورتبرال فورامین، اینی ورتبرال فورامینش است. شما ببینید ورتبرال فورامین از این شکل مثلثی شکل داره، ترایانگولار شیپ داره. و دیگه ما گفتیم که در قسمت این فقرات که هستن اینی رو ببینین، این یا ترانسورس پروسس هایشان است. ترانسورس پروسس های از ما گفتیم که ترانسورس پروسس چون تن است و همچنان لانگ است، هم نازک است، هم طولانی است، اما با جز L5 و اینمی فقره که در دست ما است اینی L5 است، یعنی اینمی لومبر پنجم است یا آخرین فقره قسمت لومبر است. و می خاطر است شما ببینید ترانسورس پروسس از یکی به شکل کلون شیپ یعنی به شکل مخروطی شکل است و دیگه نسبتا این بزرگتر هم است، یعنی تن نیست، بزرگتر است. دیگه گفتیم که در قسمت فقرات لومبر ما که است یکی به نام مامیلری پروسس داریم. شما ببینید در قسمت سوپریور آرتیکولار پروسس اینی رو میبینین، اینی رو ما به نام چی یاد کردیم؟ سوپریور آرتیکولار پروسس یاد کردیم و پایینش هم انفریور آرتیکولار پروسس میباشه. در پایین سوپریور آرتیکولار پروسس در قسمت یک برجستگی داره که برجستگی رو ما به نام چی یاد میکنیم؟ به نام مامیلری پروسس یاد میکنیم. این قسمت یک برجستگی می داشته باشه. مامیلری پروسس یاد میکنیم به خاطر از اینکه در قسمت لیگامنت ها و عضلات با این متصل میشه. و در این قسمت شما ببینید اینی ترانسورس پروسس ما گفتم، درست است؟ اینی ترانسورس پروسس. این قسمت یک چیز دیگه در این قسمت معلوم میشه برای شما، یک برجستگی دیگه برای شما معلوم میشه. در تصویر ببینید این برجستگی که معلوم میشه، این برجستگی از کجا آغاز شده؟ از قسمت ریشه یا از قسمت روت این قسمت، از روت ترانسورس پروسس شروع شده و به طرف عقب سیر داره.
یعنی برجستگی. این برنامه چی یاد میکنیم؟ این برنامه اکسسوری پروسس یاد میکنیم. یکی ماملری پروسس، دیگه اکسسوری پروسس که یاد فقط در قسمت لومبار ورتبراهای ما قرار داره و این قسمت هم قسمت اسپاینوس پروسس انجام می باشه که تقریبا گفتیم شکل مثلثی شکل می داشته باشه. خب دوستان عزیز، این بود درس امروز ما. خدا کنه که شما از یک چیز را آموخته باشین و با داشتهای طبی شما افزوده باشه. تا بعد، خداوند یار و مددگارتون.